بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و گرامی، در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید تصاویر ما را به طور مستقیم و زنده مشاهده می کنید، خدمت یکایک شما عزیزان و بزرگواران عرض سلام و ادب و خسته نباشید داریم. امیدواریم که صحت و سلامتی و شادکامی و خرمی همیشه قرین حال شما باشد. با برنامه دیگری از سری برنامه های بازسازی اندیشه و با مبحث دیگر خدمت شما بزرگواران هستیم و در آغاز این برنامه به اجازه شما عزیزان خدمت کارشناس این برنامه سری برنامه های بازسازی اندیشه که باز هم استاد ماجد عباسی هستند عرض سلام و ادب دارم. جناب استاد سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم خدمت شما همکار عزیز و گرامی و همچنین خدمت یکایک بینندگان عزیز و گرامی برنامه بازسازی اندیشه. خب سلامت باشین جناب استاد. خب بینندگان عزیز و گرامی، طی چند برنامه گذشته که این تقریبا پنجمین برنامه و پنجمین جلسه از برنامه های بازسازی اندیشه است که در رابطه با مکتب یا تفکر سیکولاریسم داریم صحبت میکنیم و این مکتب را که اساس و ریشه نابسامانی های کنونی جوامع بشری و جامعه اسلامی است به بررسی و کنکاش میگیریم. در برنامه گذشته پیرامون پیامدهای تفکر سیکولاریسم در جوامع اسلامی صحبت کردیم و وعده نمودیم که در این برنامه به وجه تشابه نظام کلیسایی و نظام ولایت فقیه در ایران در راستای شکلگیری تفکر سیکولاریسم در جامعه ایران ان شاء الله صحبت میکنیم. خب جناب استاد، واقعا وقت انسان به جامعه کنونی ایران، به جامعه امروزی ایران مینگره، به یاد کلیسا و نظام کلیسایی در قرون وسطا میفته، یا به عبارت دیگر به یاد کلیسا سالاری یا رهبریت دینی در قرون وسطا میفته. امروز عده زیادی از جوانان ایران در نتیجه میشود بگیم بارگاه سالاری و زیارت سالاری و مرجع سالاری و حتی میشه بگیم مرد سالاری دارن از دین فاصله میگیرن، از دین میگریزن، از دین رویگردان میشوند. میخوایم به صورت خیلی میشه گفت تفصیلی، اگر روی وجوه تشابه میان نظام کلیسایی قرون وسطا و نظام ولایت فقیه کنونی اگر روشن بیاندازین جناب استاد. خواهش میکنم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، اما بعد، بله همونطور که شما اشاره کردید واقعا وضعیت امروزی جامعه ایرانی وضعیتی است اسفبار، وضعیتی است که هر انسان دلسوز، هر انسان که انسانی که عملا به مردم و به خدمت به خلق و به فارسی زبانها و به جامعه ایران توجهی داره رو به فکر فرو میبره که چرا جامعه‌ای که اگر ما بر بگردیم به قرنها پیش سردمدار علم و دانش و فرهنگ و پیشرفت در زمانه خود بودند، در طول قرنهای متمادی سرزمین فارس، حالا چه آن جغرافیایی که امروز ایران نام دارد و چه جغرافیاهای دیگری که امروز در افغانستان و پاکستان و حتی ازبکستان و تاجیکستان و آذربایجان و هند و بعد، علمای نامداری، بزرگانی، روشنفکرانی، ادبا، مخترعین، مکتشفین، فلاسفه، اندیشمندان در تمامی زمینه‌ها، فریختگانی در تمامی جوانب علم و دانش به بشریت تحویل داده شد از این سرزمین عظیم و بزرگ. اما امروزه
بخش مهمی از این سرزمین که ایران نام دارد چرا به این مصیبت دچار شده است؟ چرا فقط این منطقه؟ چرا فقط این جغرافیا؟ اما آن وضعیتی که ما امروز شاهد اون هستیم و در این برنامه میخواییم در موردش سخن بگیم، در جوامع دیگر کمرنگ تر هست، کمتر است. یعنی چی؟ یعنی دینگوریزی. بله. یعنی آن شور و شوق بی حد و حصر به سکولار بودن و حتی نه تنها به سکولار بودن و چه بسا به دین ستیز بودن. ما بیش از تمامی جوامع فارسی زبان دیگر در جامعه ایرانی شاهد اون هستیم، در صورتی که در جامعه ایرانی حکومت حکومتی است دینی، در تاجیکستان حکومت دینی نیست، اما وضعیت مردم به مراتب بهتر است. در افغانستان حکومت دینی نیست، اما وضعیت مردم به مراتب بهتر است. اگر سخن از زبان و نمیدونم فرهنگ باشد، خب فرهنگ و زبان اونها هم فارسی است و بالاخره یک فرهنگ مشترک دارن. پس قضیه چیست؟ چه علل و اسبابی است که وضعیت امروزی جامعه ایرانی این گونه اسفبار هست؟ البته خطاب من این نیست که ما به طور کلی جامعه ایران رو و فارسی زبانها رو از همه رو سکولار یا دینگوریز بدانیم، نه، اما آنچه که ما امروز شاهد اون هستیم و به ویژه در حکومت فعلی یعنی در نظام ولایت فقیه و در این چند دهه یا به تحدید 4 دهه اخیر ما میبینیم که وضعیت کاملا تغییر کرده. حتی در مقابل وضعیت خود کشور ایران 4 دهه پیش چگونه بود، امروز چگونه هست، مردم چگونه به دین و به مظاهر دینی و به مقدسات می نگریستند و امروزه چگونه می نگرند، رابطه مردم با دین چگونه بود و امروزه چگونه هست. این طوره می خواهید بگین که تقریبا بیش از 3 دهه پیش یا تقریبا 4 دهه پیش در ایران وقت نظام شاهی حکم فرما بود، مردم به طرف دین علاقمند بودند، تمایل داشتند که انسانهای متدین باشند. اما امروز برعکس، وقت نظام دینی که حتی بگیم شبه دینی در ایران حکم فرماست، مردم از دین روی گردان هستند و از دین میگریزند و دین زده شدند. دقیقاً. و موضوع برنامه امروز ما هم همین هست، آنچنان که وعده داده بودیم به بینندگان عزیز، اگر بله اگر شما به خاطر داشته باشید، این قضیه رو شما به قول معروف پرونده این قضیه رو باز کردید و من گفتم که قول دادم در واقع به شما بینندگان عزیز که این وجه اشتراک یا علل و اسباب مشترک دینگوریزی در کلیسا، نظام کلیسای قرون وسطا و نظام ولایت فقیه فعلی ایران به اندازه زیاد هست، این علل و اسباب مشترک، که در 5 یا 10 دقیقه نمیتوان آن را بررسی کرد، بلکه یک برنامه ویژه، یک برنامه کامل ما باید به کندوکاو و بررسی این علل و اسباب بپردازیم. اولین سبب مشترک شکل دینی هر دو نظام هست. نظام کلیسای قرون وسطا یک نظام دینی بود. بله. شکی در این نیست که نظام کلیسا به ظاهر آن نظامی که حکم می کرد نظام پادشاهی بود. نظام پادشاهی حکم می کرد، اما خود پادشاه و قانونهایی که صادر می شد و ریاست و قدرت واقعی در دست کلیسا و پاپ اعظم بود. نظام پادشاهی در جامعه و لباس دینی. با لباس دینی. دقیقا آنچه که امروزه در ایران شاهد اون هستیم، نظامی است دینی اما با ادعای جمهوریت و دموکراسی. اما آنچه که عملا حکم فرماست و قدرت در دست اوست، مرجع و ولی فقیه و همون دایره محدودی است که همه ما شاهد اون هستیم و میشناسیم، یعنی دایره محدود بیت رهبری و مرجع و ولی فقیه. اما به اسم نظام دینی و دموکراسی و رئیس جمهور، ببخشید نظام جمهوری و رئیس جمهور، این نظام در دنیا معرفی شده. بله جمهوری، اما جمهوری اسلامی با نظامی دموکراسی با انتخابات. اما کسی که عملا حکم می کند و وتو می کند احکام رو و حکم ها رو و قوانین رو، چه کسی است؟ ولی فقیه، مرجع، نه رئیس جمهور.
همان گونه که در نظام کلیسا پاپ بود نه پادشاه. حتی پاپ پادشاه رو عزل و نصب میکرد، آنچه که ما امروزه در ایران شاهدش هست. یعنی اگر اینا واقعا به جمهوری که نام ماندن هم و به دموکراسی که در ظاهر دم از او هم میزنن اگر باور درست میداشتن، باید امروز در انتخابات سال 88 باید شخص دیگر ریاست جمهوری ایران را با آدمی داشت، مهندس حسین موسوی، نه احمدی نژاد. بله دقیقا مثال ها زیاد هست. بالاخره همان قضیه نه کنید، قبل از این که حالا ما باید قبل از این که من باید این مسائل رو شرح میدادم باید به یه قضیه اشاره میکردم و این خیلی مهم هست. خود شکل نظام هنگامی که دینی باشد، تا به امروز اگر یک نظام دینی باشد و به اسم دین و به اسم خدا و به اسم رسول و به اسم مقدسات بر مردم حکومت بکند، اما عملکرد آن نظام عملکردی درست و صحیح نباشد، یعنی عملکردی که الله و رسول گفته، پس نیست. در قول هست اما در عمل، در عمل یعنی نیست. عدم سازگاری. بله. قول و عمل، قول و عمل، آن چیزی که باز الله متعالی از اون منع کرده. تا به امروز ولو این که آن نظام منتسب باشد به دین حق، ولو این که آن نظام منتسب باشد به اسلام راستین، به اهل سنت و جماعت، به قانون قرآن و سنت، اما عمل کرده اون بر طبق قرآن و سنت نباشد، عمل کردی انحراف گونه داشته باشد، مردم عکس العملی ضد دین خواهند داشت. عکس العمل اونها به گونه‌ای خواهند بود که عکس العملشون بر علیه دین خواهد بود، مردم از دین زده خواهند شد. قبل از این که از خود به قول معروف مجریان نظام زده بشوند، از دین زده خواهند شد، چون زیرا به چشم دین میبینند این نظام رو. درسته چه بسا از آن افراد هم زده خواهند شد، اون افراد رو مقصر و مسبب خواهند دانست، اما متاسفانه دینگوریزی در بین مردم شکل خواهد گرفت، ولو این که اون نظام به ادعا انتصاب داشته به دین حق. که این محور دوم هست. ناکنید محور دوم این هست که این دو نظام، یعنی نظام ولایت فقیه و نظام کلیسا، هر دو نسخه تحریف شده از ادیان الهی هستند. وجه تشابه دوم، وجه تشابه دوم، مشترک دوم بین نظام کلیسا، وجه تشابه دوم این گونه هست که هر دو، یعنی نظام کلیسای قرون وسطا که برگرفته بود از انجیل تحریف شده، ما معتقد هستیم که ان الدین عند الله الاسلام. پس از این که دین مبین اسلام آمد، تنها دینی که نزد الله متعال مقبول هست، پذیرفته هست، بر طبق فرموده الله متعال در قرآن کریم، دین اسلام هست. در سوره آل عمران آیه 19 الله متعال می‌فرماید به درستی که تنها دین نزد الله دین اسلام هست. و در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید که ما امروز دین را بر شما تکمیل کردیم و راضی شدیم که دین اسلام دین شما باشد و نعمت را بر شما پایان دادیم. در سوره مائده آیه 3 الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. و همچنین در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید که هیچ دینی به جز دین اسلام رو نخواهم پذیرفت، از شما نمی‌پذیرم ای بندگان من، جز دین اسلام که استسلام مطلق هست، تسلیم و فرمانبرداری مطلق هست در مقابل الله متعال و اوامر و نواهی آن. الله متعال در این آیه، یعنی آیه 85 سوره آل عمران، می‌فرماید و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من، کسی که غیر از دین اسلام دینی را برگزیند از او پذیرفته نمی‌شود، و هو فی الاخره من الخاسرین، و در آخرت در روز قیامت او از زیانکاران خواهد بود. پس ما معتقدیم که دین نصرانیت یا مسیحیت که کلیسا آن را یدک میکشید و انجیلی که در دست داشت دینی تحریف شده و انجیلی تحریف شده بود، و همان گونه نظام امروز ولایت فقیه بر پایه عقاید صفویه و رافضیه که عقیده ای منحرف و جدا از دین مبین اسلام و جدا از قرآن و سنت بر ایران حکم میکند. پس هر دو نسخه تحریف شده از ادیان الهی هستند. به همین خاطر هرگز نخواهند توانست انسانها را به سرمنزل مقصود، یعنی خوشبختی دنیا با آخرت، برسانند.
زیرا اصلا خود این دین منحرف است. چگونه آنها را به صراط المستقیم میرساند؟ در مثل یا در ضرب المثل معروف عربی است که فاقد و شی لا یعطیه، یعنی آن کس، کسی که چیزی را ندارد هرگز نمیتواند آن را بدهد، عطا بکند. یا ترسم نرسی به کعبه عربی، زین کین ره که تو میروی به ترکستان هست. مسیر کعبه را میخواهد برود، اما مسیر به سمت ترکستان هست. دقیقا. پس این دومین وجه مشترک بین نظام کلیسا و نظام ولایت فقیه است که بسیار مهم هست و شاید یکی از اساسی ترین اسباب انحراف توده مردم در این دو برهه از زمان و در این دو عصر هست. وجه مشترک سوم این هست که هر دو نوعی قدسیت و فرا انسانی را به رهبران خود دادند که قرآن همواره ما را منع میکنه از این. الله متعال میفرماید که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. قدسیت و فرا انسانی به گونه ای که رهبران و مراجع حلال را حرام و حرام را حلال میکنند، حکم رانی میکنند، قانون نصب میکنند بدون توجه به قانون الهی. نگاه کنید، یکی از اصحاب که عدی ابن حاتم طائی بود که قبلا نصرانی بود، هنگامی که این آیه نازل شد خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که ما اونها رو خدای خودمون نمیدونستیم، ما اونها رو پروردگار خودمون نمیدونستیم، اربابن جمع ربه، یعنی ما اونها رو نمیپرستیدیم در واقع، خدایان خب بغیر از بله ما خدای خودمون خدا رو داشتیم، خدا رو قبول داشتیم. هنگامی که نصرانی بود، صحبت از قبل است، اما عدی اون موقع مسلمان بود، صحابی جلیل نازل شد، بله در ذهنش پرسش و سوال خطور کرد که آقا یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ما اونها رو نمی‌پرستیدیم، خدای خودمون نمی‌دونستیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که آیا این گونه نبود که هر چیزی که شما رو منع می‌کردن، نهی می‌کردن، شما می‌پذیرفتید، یعنی اون رو از اون اجتناب می‌کردید، و هر چیزی که شما رو امر می‌کردند از حرام خدا حلال می‌دونستن و از حلال خدا حرام می‌دونستن شما می‌پذیرفتید؟ یعنی اگر چیزی در نزد دین الهی حرام بود اونا می‌گفتن حلاله، شما می‌پذیرفتید دیگه، چون این مرد روحانیه، چون گویا امروز میگن ما نماینده خدا در روی زمین هستیم. دقیقاً. و اگر حرام بود حلال میکردن شما میپذیرفتید، و اگر حلال بود حرام میکردن شما میپذیرفتید. چرا؟ چون نماینده خدا بود، چون مرد روحانی بود، چون قدیس بود، یعنی پاک و منزه هست. باز هم اینجا وقت روحانیت همین. مطرح میشه، کلمه روحانیت یعنی باز هم جدایی، یعنی باز هم بله، یعنی نکنید کلمه روحانیت به همون رهبانیت، رهبانیت حالا همین، اما بحث قدیسیت هم هست نه، میگن قدیس، میگن خب قدیس یعنی مردی پاک، منزه، یعنی همون روحانی، یعنی فقط جانب روحی رو داره، یعنی واقعا اینقدر پاک و منزه هست که روحش به درجه خدایی میرسه، روحش آراسته شده. اصلا خود استخدام و استعمال این کلمه درست نیست. بر بگردیم به خود وجه اشتراک. هر دو، یعنی نصرانیت تحریف شده و نظام کلیسا و همچنین نظام ولی فقیه و نظام حاکم بر ایران، نوع قدسیت رو به مرجع و به پاپ و به روحانیون و به مراجع داده اند که انگامی که قانونی رو یا حکمی رو از جانب خود به ادعای این که از جانب الله هست و از جانب دین هست به مردم ابلاغ می کنند، مردم بلا فاصله، حالا افرادی که پیرو اونها هستند، بالاخره می پذیرند بیچون و چرا، چون بدون این که بپرسند مردم را این گونه بار آورده اند، چون مردم جناب استاد از منبع و مصدر اصلی تشریع اسلامی که منبع اول قرآن باشه و منبع دوم سنت باشه اینا دور نگه می‌دارن، به مردم طوری وانمود می‌کنن که شما دین را نمی‌فهمید، شما از قرآن درک که یک آخوند داره اون درک و فهمه که یک پاپ
میشه حتی گفت داره، شما ندارین. بالاخره ما هرچی که به خورد شما میتیم، هرچی که ما به شما دیکته میکنیم، شاید باید شما بپذیرید. دقیقاً اگر ما بخوایم حالا این اسباب و علل همین وجه اشتراک رو یا به صورت بخوایم بررسی بکنیم که بسیار مهم هست و بسیار هم زیاد هست این اسباب و علل، همین قضیه که شما بهش اشاره کردید، یکی از مهمترین اسباب و علل این هست که این ادیان تحریف شده که پیرو دلیل نیستند و پیرو برهان نیستند، همیشه بر یک در واقع دستگیره اساسی تکیه کردند و آن چیست؟ آن این هست که عقل رو به کار نگیر، بشنو و اطاعت کن بدون استخدام و استعمال عقلت، در حالی که بیشتر شعار عقلگرایی و خردگرایی را اینها سر میتن. اما در حقیقت امر وقت در واقع آدم بنگره، اینها عقل را تعطیل کردن، نقش عقل را تعطیل میکنن و به مردم یا زیر دستا یا اتباع یا پیروانشان میگن که شما از امون قسمی که اشاره کردم، از درک و فهم معانی و نصوص یا متون روایات عاجز هستین. بله. هرچه که ما میگیم باید بدون دلیل بپذیرین. دقیقا. چون وقتی طرف مقابل، وقتی این پیرو، وقتی افراد عمومی افراد قرآن را بفهمن، وقتی از نصوص و متون دینی آگاهی داشته باشن، دقیقاً به حقایق پی خواهند برد و هرگز پیرو اونها نخواهند، چون دقیقاً همین قضیه. اینجاست که قدسیت فکر کنم بله شکست خواهد شد. ناکنید الله متعال در ادامه همین آیه انگامی که میفرماند اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله والمسیح ابن مریم، حتی مسیح ابن مریم رو به گونه ای اینها برخورد کردند که اون منزلت و مکانت بشری اون رو از بشری بالاتر بردن و به مکانت و منزلت الهی رسوندن، که این هم جایز نیست. ولو این که مسیح ابن مریم چه باشد؟ پیغمبر الهی باشد، از جانب الله اومده، اما هرگز ما اجازه نداریم اون رو از منزلت و مکانتی که درش هست بالاتر ببریم. و الله متعال میفرماید و ما امروا الا لیعبدوا الها واحدا، ما به اونا امر نکردیم مگر یک اله رو بپرستند. چرا؟ چون رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگامی که به عدی ابن حاتم طایی فرمود آیا اونها حلال خدا را حرام نمی کردند و حرام خدا را حلال نمی دونستند، عدی فرمود بله یا رسول الله. رسول الله پس فرمود که پس این عبادت شما بود، یعنی عبادت و پرستش یکی از اوجه یا یکی از صورتهای عبادت چیست؟ این هست که ما فرمان برداریمون رو، امر و نهیمون رو از اون افراد بگیریم. امر و نهی از آن الله متعال هست. الا له الحكم وله الامر، او الا له الخلق وله الامر، عفوا الا له الخلق وله الامر. آگاه باش که خلقت، آفرینش از آن الله است و امر و دستور و فرمان دادن هم از و قانون گذاری هم از آن الله است. این الحكم الا لله، این الحكم الا لله، زیرا اللهی که خلق کرده، یعنی ربوبیت، پس الوهیت هم از آن اوست. الوهیت یعنی قانون گذاری، یعنی عبادت، یعنی پرستش، یعنی تمامی اینها از آن الله هست. پس هنگامی که قانون گذاری شد توسط افراد، توسط بشر، در خلاف قانون الله، در مقابل قانون الله، این خود بزرگترین انحراف هست که هم در کلیسای قرون وسطی وجود داشت و هم در نظام ولایت فقیه فعلی در ایران وجود دارد. پس حکومت دینی به اسم دین هست، اما حکم الله و رسول نیست. خب جناب استاد، اگر اجازه بدین پس از ذکر سه وجه مشترک یا سه علت مشترک با هم همراه با بیننده های عزیز و گرامی یک میان برنامه را با هم میبینیم و بعدش برمیگردیم و انشاءالله برنامه را پی میگیریم. یادت ای گل زیبای هستی، سرشت جمله خوبی های هستی، سرود عشق و از دل می سرایم، دل و جان را فدایم.
سرود عشق و از دل می سرایم، دل و جان را فدایت می نمایم. بیادت من غمین و زارم دوست، چو مرغی در قفس بیمارم دوست. دلم را بیادت دیدگانم خون فشان است، ز هجرت مرغ قلبم در فغان است. خیالت از سرم عقلم رو باید، مرا فکر تو مجنون می نماید. خیالت از سرم عقلم رو باید، مرا فکر تو مجنون می نماید. تو هستی مهربان تر از گل یاس، نسیمی جان فزا در اوج احساس. نشانی از گل شانی از گل آلال داری، به قلبت داغ صد حالال داری. بیادت ای سر و دندان شکسته، شکم را با سلاح سنگ بسته. بیادت شام مکه رنگ خون است، پگاه سرخ یثرب لاله گون است. پرستوهای طائف پر شکسته، نفسهای قناری گشته خسته. پرستوهای طائف پر شکسته، نفسهای قناری گشته خسته. در این عالم تو قربانی بدادی، در ایمان بروی ما گشادی. هزاران جان ما قربانت ای دوست، فدای دین جاویدانت ای دوست. هزاران جان ما قربانت ای دوست، فدای دین جاویدانت ای رسول الله. توی محمود هر دل، توی سر منزل مقصود هر دل. درود قدسیان بر روح پاکت، یاران شهید سینه چاکت. درود قدسیان بر روح پاکت، بیاران شهید سینه چاکت. درود قدسیان بر روح پاکت.
خب عزیزان گرامی، با عرض سلام مجدد و دوباره خدمت شما هستیم با موضوع سیکولاریسم که پنجمین قسمت آن را داریم در این جلسه پی میگیریم. و قبل از میان برنامه، جناب استاد ماجد عباسی کارشناس این برنامه سری برنامه های بازسازی اندیشه داشتن در رابطه به وجه مشترک یا وجه تشابه یا علل مشترک بین نظام کلیسا و نظام ولایت فقیه در راستای شکل گیری تفکر سیکولاریسم یا دینگوریزی صحبت میکردن، و به علت اول که شکل دینی بودن هر دو نظام، و دوم که گفتن هر دو نسخه، هر دو نظام نسخه های تحریف شده دین الهی هستند، و همچنین به علت سوم که اشاره کردن که عبارت بود از قدسیت دادن و فرا انسانی نمودن و فرا انسانی شمردن رهبران بود. خوب جناب استاد، به علت چهارم یا وجه تشابه چهارم اگر اشاره بکنید. خواهش میکنم. در مورد همین وجه تشابه چهارم که مرتبط هست با وجه تشابه سوم، همان مبحث قانونگذاری و فرمانروایی مراجع و کشیش ها بر علیه حکم خدا و رسول که در واقع بهش اشاره شد در وجه سوم، و همین آیه که الله متعال می فرماید اتخذوا احبارهم و رهبانهم من دون الله اربابا من دون الله، بله، اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، جزاكم الله خیر. خب این قضیه این هست که اونها قوانینی که مراجع و قوانینی که کشیش ها و پاپ میگوید و برخلاف قانون الله و رسول هست میپذیرفتند و میپذیرند بدون توجه به دلیل، زیرا جهالتی که وجود داره بالاخره هست، و این خود نوعی عبادت است. همان گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود، خطاب به صحابی جلیل قدر عدی ابن حاتم، حاتم طایی، هنگامی که ازش پرسید، و رسول الله فرمودند که این خود نوعی عبادت هست، زیرا حلال خدا را حرام میکنند و حرام خدا را حلال، و شما میپذیرفتید. و در ادامه الله متعال میفرماید که لا اله الا هو، هیچ معبودی بر حق نیست بجز الله متعال، سبحانه عما یشرکون. پس این شرک هست. یعنی قانونی را بر علیه قانون خدا از یک بشر پذیرفتند، شرک هست. پس در شرک واقع شدند، در شرک الوهیت واقع شدند. خب این امروزه شاید به اصطلاحات دیگری هم بشه ازش یاد کرد، مرجع سالاری، پاپ سالاری، کشیش و روحانی سالاری، تقدس و اون فرا انسانی نگاه کردن به این افرادی که خود نماینده هایی، خود را نماینده هایی از جانب الله میدونن، در صورتی که خود اونها انسان هایی هستند که باید اولین پیرو و تابع قانون الله و رسول باشند، نه اینکه از طرف خود قوانینی بیارند، بلکه خود اونها باید اولین عمل کننده به قوانین الله و رسول باشند، نه اینکه از جانب خود قوانینی بیاین بیاورند که مخالف به قانون الله و رسول باشد، و آنچه که شاهد اون هستیم. اما قضیه دیگر که باز هم به همین مسائل و به همین روحانیون در واقع مرتبط است، تظاهر به زهد و دوری از دنیا در رهبران دینی طرفین هست که باز هم متاسفانه بسیاری از مردم فریب این تظاهر رو میخورند. نگاه کنید، و جناب استاد آدم تعجب میکنه چی گفت زده میشه که چرا اینقدر مردم، یعنی واقعا از عقل دور باشن و از خرد دور باشن و از عقل خداداد استفاده نکنن. این ظاهری از اینها را میبینی، لکن خب جای بود و باششان، جای محل سکونت، و بالاخره این آرگاه و بارگاهی که امروز بعد از مثلا بعد از درگذشت خمینی ساخته شد، این مردم متوجه اینها نمیشن. حالا فقط قضیه درگذشت خمینی و بارگاه پس از درگذشتش نیست. نکنید الان وضعیتی که ما امروز شاهدش هستیم در ایران و در سایه نظام ولایت فقیه، بزرگترین امپراتوری های اقتصادی ایران مراجع و آخوندها هستند. مراجع و آخوندها بزرگترین امپراتوری های اقتصادی هستند که در واقع احتکار کردند اموال و ثروت های کشور رو، یعنی اقتصاد کل کشور رو به شکل ادشکل در انحصار خودشون در آوردن. هنگامی که در زمان قرون وسطا یا به قول معروف سده های میانه،
میبینیم که کشیش ها و در رأس اونها پاپ اعظم تمامی اقتصاد رو در دست داشتن، یا اکثریت اقتصاد رو در دست داشتن، زمین ها رو در دست داشتن، زمین ها متعلق بود به کلیسا. هنگامی که یکی از توده مردم میخواست مزرعه ای رو آباد بکنه، باید در زیر فرمان برداری اونها و اون نظام تیول یا نظام فئودالیسم باید کار میکرد که حالا بهش خواهیم پرداخت. امروز دقیقا وضعیت همین گونه است در ایران. هنگامی که کسی میخواد یک مجوزی رو بگیره برای یک پروژه، باید اولین کسی که بهش مراجعه میکنه و اون رو باید راضی بکنه کیه؟ نماینده ولی فقیه در شهرستان یا در مرکز استان یا در شهر یا در منطقه. باید اول نماینده نظام ولی فقیه باید چراغ سبز بده، باید سهم خودش رو بگیره. حالا جدا از سهم بیت رهبری و خمس و مستضعفین و غیره و غیره که میگیرند، اما اولین کس کیه؟ همون پاپ یا کشیشی که در اون شهرستان و در اون استان هست. دقیقاً. و این عکس العمل های بسیار ویرانگری رو به بار خواهد آورد. زیرا کاد الفقر ان یکون کفرا. فراموش نکنیم رسول الله صلی الله علیه و سلم پناه می برد، اللهم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، او من الفقر والکفر، او کما قال عیسی علیه السلام، از فقر و کفر به الله متعال با هم پناه می برده. در یک حدیث آمده در کنار هم. چرا؟ زیرا فقر انسان رو به کفر هم می انجامد. وقتی که مردم رو در مهمترین و حساسترین نیازمندی هاشون ما مورد هجوم قرار بدیم، طرف به اسم دین، به اسم خدا، به اسم رسول داره مانع رزق و روزی مردم میشه. به قول معروف میگن نان مردم را آجر میکند به نام دین. خب چگونه ما انتظار داریم اون شخص ناآگاه، اون شخص عامی، توده مردم چطوری از دین زده نشه وقتی طرف به اسم دین داره نان را از اون شخص میدزدد؟ همون قضیه که در قرون وسطا در اروپا رخ داد و مردم از دین زده شدند، زیرا به اسم دین داشتن دزدی میکردن. و همان سناریو امروزه داریم میبینیم که در ایران تکرار میشه و مردم دارن از دین زده میشن، زیرا میگن که آقایون به اسم دین دارن از ما دزدی میکنند. آقازاده ها میلیارد ها در حساب بانکیشون هست، وقتی آقای مرجع فلانی فوت میکنه میمیره، صدها میلیارد دلار در حساب بانکیش هست. خب چرا اون مرجع، من میخوام اینو بگم، نگاه کنید، اون مرجع تظاهر میکنه به زهد، تظاهر میکنه به دوری از دنیا. دقیقا نگاه کنید، کشیش ها تظاهر میکنن به عدم ازدواج که این خودش مردود هست. الله متعال میفرماید و رهبانیت ابتدعوها ما کتبناها علیهم. رهبانیتی رو یعنی یک نوع قدسیتی یا یک نوع دوری از دنیایی که اونا خودشان اختراع کردن، بدعتی بود از نزد اونها، یک نوع نوآوری بود خودشان. از خودشون آورده بودند که ما برای اونها مقرر نکرده بودیم، الله متعال میفرماید. خب اما همین کشیشا، شما بر بگردید به رسوایی های اخلاقی که همین کشیشا به بار آوردن. خب همین رهبانیت، یکی از صورت های رهبانیت چیه استاد؟ ازدواج نمی کنند، تشکیل خانواده نمی دند، مگر اونها انسان نیستند، مگر اونها نیاز ندارن. خب در کنارش، زیرا دین هم تعریف شده است. اگر دین الهی بود، دین واقعی بود، هرگز به اونها نمیگفت ما کتبنا علیهم، احسن، هرگز نمیگفت که ازدواج نکنید. پس در نتیجه چیکار میکنن؟ میرن رسوایی اخلاقی به بار میآورن. یکی از فیلم هایی که من یاد اومد دیروز در اخبار خوندم، یکی از فیلم هایی که چند مدت اخیر، نمیدونم حالا کی بود، در یکی از فستیوال های بین المللی فیلم جایزه، نمیدونم اسکار بوده، یکی از جوایز خلاصه مهم رو آورده، یکی از جشنواره در چند روز اخیر، فیلمی بود که در مورد رسوایی های جنسی چند کشیش ساخته شده. فیلمی که در مورد رسوایی جنسی چند کشیش در یکی از کشورهای غربی، ناکنید تا به امروز این رسوایی ها ادامه دارد. و بعید هم نیست که بعد از یک سده یا کمتر یا بیشتر در ارتباط با رسوایی های آخوندهای کنونی ایران هم فیلم های ساخته بشه. بله، و تا به امروز هم وجود داره و هست. نگاه کنید، غیر از رسوایی اقتصادی، رسوایی های سیاسی و رسوایی جنسی و اخلاقی، همه و همه. حالا من میخوام وجه تشابه رو بگم در خود همین ایران.
و در عراق و در خیلی از کشورهایی که مراجع شیعه زندگی میکنن. امسال در پاکستان، در افغانستان، در همه در همه این کشورها میبینیم که ظاهر زندگی آیت الله ها و مراجع چقدر ساده هست، چقدر ساده لباس میپوشند. اون مجلسی که ما بهش میگیم مجلس، یعنی آن اتاقی که مهمانها را در آن استقبال میکنند، میپذیرند، اتاقی است بسیار ساده، با نمیدونم غالی هایی بسیار ساده، با ظاهری بسیار ساده، مردم رو اونجا میپذیره جناب آیت الله و جناب مرجع. اما قصرها، ویلاها، بارگاهها و میلیونها حساب پولهایی که در حسابهای بانکی، بله، خصوصی در خود انتقال میته به بیمارستانهای حسابهای بانکی که در خود ایران، در دبی، در سوئیس، در اتریش، در کشورهای مختلف دارند. من بیاد خاطره زیبایی افتادم از استاد برقعی رحمت الله علیه، ابوالفضل برقعی علامه آیت الله، مرجع بزرگواری که راه حق رو دید و پذیرفت و در آن راه هم کوشش های بسیاری کرد و به رحمت خدا رفت. ایشون گفتن که یکی از مراجع، یکی از اسبابی که حالا بالاخره ایشون زده شدن از این مسلک و این مذهب، یکی از مراجع رو میفرمایند که دیدار کردم در اون موقع که باهاشون بودم و از خودشون بودم، که این مرجع هنگامی که ما رو میپذیرفتن در اتاق مهمانی و اتاقی که علنی بود که اولین اتاق منزلش بود، دری خیلی ساده داشت، اصلا اتاق بسیار کهنه و قدیمی بود، خود لباس و پوشش آیت الله هم که همین گونه بود، و اونجا ما رو میپذیرفتن، توده مردم رو میپذیرفتن. اما من که بعدها بهش نزدیک شدم و بالاخره مراتب علمی رو پیمودم و از خواستش شدم، من رو به داخل منزل هم میبرد. هنگامی که حرفای آیت الله برقعی است، هنگامی که داخل منزل رو دیدم و اون جلال و جبروت و زیبایی، اون امکانات عظیمی رو که در منزل شخصیش بود، داخل منزل بود، اتاقهای دیگر رو دیدم، من بسیار شگفت زده شدم از این دوگانگی، از این ریا، از این دروغ و تزویر. خب شما فکر کن ناسازگاری قول و عمل که میگن، شما فکر کن آیت الله العظما یک مرجع از خدای برقعی زده میشه، تحت تأثیر قرار میگیره. حالا شما چگونه انتظار دارید یکی از افراد توده مردم تحت تأثیر قرار نگیره و از این دین زده نشه؟ چگونه ما انتظار داریم؟ اما چی زیبا گفتن، چه دلاور است دزدی که به کف چراغ دارد، یا میگن که بهترین شیوه دفاع از نفس هجوم و حمله به جانب مقابل است. اینها دارند از عین شیوه کار میگیرند و عین فن را به کار میبرند، به خاطر از این که دزدی ها و سرقت ها و آرگاه و بارگاه و جاه و جلال که دارند اون را در نظر مردم کم جلوه بتن، هجوم میکنن به کشورهای بیرونی که گویا اینا شاهان هستن و ملوک هستن و امپراتوری های اقتصادی را در اختیار دارن. اما اشاره زیبایی کردید. خب کشورهای دیگر که شاهان و ملوک هستند، خب ادعای ندارند، میگویند که ما شاه هستیم، ما پادشاه هستیم. نه، این بحث زود ادعای زاهد بودن ندارند، ظاهر باطنشون یکیه. جالب اینجاست در ادامه، ما همین کشورهایی که پادشاه هستند و ملوک هستند، بیشتر کشورهای اسلامی و به ویژه کشورهای عربی، ببینیم وضعیت ملتشون چگونه است، آیا به ملت خودشون میرسن یا نه. میرسن، امکاناتی که دارن به ملتشون هم میدن، اگر خودشون استفاده میکنن، ملت هم از امکانات بسیار بالای برخوردار هست و به اسم دین هم نیست، خودشون میگن که ما پادشاه هستیم، ما ملک هستیم. خب یه مثال دیگری که یادم اومد، جناب آیت الله العظما، مرجع بزرگوار سید علی سیستانی، ناگهانی چند عکس و چند فیلم بی صدا از ایشون هست که در نهایت زهد، در نهایت تقشف، در نهایت نمیدونم و دوری از دنیا نشسته در گوشه زیر دیواری که حتی اون دیوار به نظرم رنگ هم نشده، اصلا هیچ به قول معروف تکیه چیزی هم پشت سر آقا نیست، اینقدر ایشون از زاهد هستن در دنیا. خب این آقا دونالد رامسفلد، وزیر دفاع نه، به نظرم وزیر امور خارجه امریکا بود در ابتدای اشغال عراق، یا وزیر دفاع یا وزیر امور خارجه، حالا اگر اشتباه نکنم یکی از این دو، ایشون در خاطراتش پس از
یک دهه. خب بالاخره نظام غربی ها این گونه است که رسوایی‌هاشون رو هم در خاطراتشون می‌نویسن. 100 میلیون دلار ما دادیم به جناب آیت الله العظمی سیستانی که فتوای عدم جهاد رو بر علیه ما صادر بکنه، عدم خروش و حرکت شیعیان جنوب عراق بر علیه امریکایی‌ها نیروهای اشغالگر. خب آقا 100 میلیون دلار رو گرفت. جناب استاد خیلی جالب وزیره، باید والله کسایی که میبینن بینندهای ما، این کسایی که دائم ادعای مقاومت و ادعای استکبار ستیزی و شیطان بزرگ ستیزی رو دارن چقدر یعنی افتضاح میشن و چقدر آبرویشان میریزه که سبحان الله. خداوند و خودشان اعتراف هم میکنن، اعتراف بالاتر از ایست که مثلا بیای رئیس جمهور یک کشور بگه که ما در اشغال کشور همسایه چون افغانستان و عراق با امریکایی ها اگر کمک نمی کردیم امکان نداشت که اونها بیاین مسلط بشن در این کشور. درست گفتن، صادقه و هو کذوب، درست گفته در حالی که دروغگو است آقا، اما درست گفته تو این زمینه. و در ادامه آقای سیستانی که مرجع عراق بود، که باز هم ایرانی هست، پاسپورتش هم ایرانی هست و اصلا پاسپورت عراقی رو نپذیرفت، بازم آقای سیستانی راه رو آسان‌تر و هموارتر ساخت. هنگامی که این 100 میلیون دلار ناقابل رو گرفت، آقای زاهد، آقای متقشف، آقای خلاصه 100 میلیون دلار ناقابل رو گرفت و بازم مردم گفت بشینید هیچ کاری نداشته باشید، آمریکایی‌ها برادران ما هستن، شیطان بزرگ اومده با ما دوسته. بگذاریم از این قضیه. نگاه کنید وقتی که دورنگی و ریا و درویی و دوگانگی در واقع حاکم باشه در یک جامعه، این جامعه به سوی انحراف و پرتگاه میره. الان جامعه ایران این گونه هست، از رأس، از مرجع دورنگی و ریا و درویی هست تا کوچکترین آخوندی که داره از اونها فرمان برداری میکنه و اون راه و روش رو میره. خب مردم مسکین تحت تاثیر قرار میگیرن. بالاخره حداقلش این هست که از اون دین و از اون مذهب زده میشن، زیرا دین دیگر رو نمیبینن، خیال میکنن این تنها اسلام واقعی است. این آن چیزی است که الله و رسول میگوید، در صورتی که نیست. خب بریم علل پنجم جناب بررسی بکنیم، چون اگر ما هر علت بگیریم فکر کنم که خودش نیاز به یک برنامه مستقل داره، اما میخوایم که در این برنامه تمام علل یا وجوه مشترک بین نظام کلیسایی و نظام ولایت فقیه در ایران را که در راستای شکلگیری سکولاریسم در عصر امروزی کمک کرده این را باید خلاص بکنیم انشاءالله. تمام کنیم. نا کنید یکی دیگر از علل و اسباب این هست که باز هم بحث غلو هست، بحث تقدسگرایی هست در خود مراجع، در خود بزرگان که فرمان پاپ و کلیسا را فرمان مسیح و فرمان رب می دانستن در زمان کلیسا. همان گونه که امروزه فرمان نظام رو، یعنی نظام حاکم بر ایران، نظام ولایت فقیه، و فرمان خود ولی فقیه رو فرمان امام زمان و الله و اهل بیت می دونن. هنگامی که خود رئیس جمهور سابق گفت که آقا نظام کیه؟ نظام امام عصره، نظام امام مهدی هست، امام مهدی با ما در جلسات ما حاضره، امام مهدی نمیدونم در مجلس حاضره، حاله از نور مرا فرا گرفته. نه حتی میره مشوره میکرد به خاطر بله. تعیین کابینه دولت یا هیئت دولت. نه کنید ما مستندهای زیادی در این زمینه نشر کردیم که بیننده های مختلف دیدن، بیننده های ما دیدن. نه کنید اما قضیه این هست که بگونه ای غلوف و بگونه‌ای دارن زیاده روی میکنن در شخصیت مراجعشون و در شخصیت این نظامی که در رأسش ولی فقیه و مرجع هست، که اون رو نعوذ بالله یک نظام خدایی و الهی و به ادعای خودشون نظام امام عصر میدونن، که امام عصر هم خب از جانب الله هست، ایشون نماینده امام عصر هست، امام عصر هم نماینده الله متعال است، پس نظام مرجع و ولی فقیه نظام الله متعال هست. نتیجه گیری شد در صورتی خب که الله متعال میفرماید ایاکم والغلو، رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید به درستی که غلو باعث هلاکت ملت های قبل از شما شد. همین قضیه رو ما در نصرانیت دیدیم دیگه. در نصرانیت آنقدر غلو میشد که کلیسا مدعی بود که نظام مسیح هست، نظام
عیسی علیه السلام است. جناب استاد اگر کم تندتر از این وجوه مشترک رد شیم، چون ما میخوایم که در این برنامه انشاءالله بیننده های عزیز و گرامی ما هم مشارکت داشته باشند، صدای گرمی از اونها را هم داشته باشیم. انشاءالله اگر وقت شد من در خدمت شما هستم. ناگهانید یکی از مسائلی که بسیار مهم هست و شاید نمونه های زیادی براش هست این است که به نمادهایی که به نادرست به دین نسبت داده شده اهتمام ویژه‌ای میشه در این دو دین یا در این دو مکتب، در نظام ولایت فقیه، در نظام کلیسا. به عنوان مثال همون بارگاه گرایی که شما بهش اشاره کردید، در اوج فقر ملت اروپا در سده های میانه کلیساها رو میبینیم که سر به فلک کشیده و هزینه های بسیار هنگفتی برای ساخت کلیسا میشد. همین وضعیت رو ما در ایران امروزی میبینیم. اگر تنها فقط به بارگاه خمینی اشاره بله تنها به آرامگاه و مزار خمینی اشاره بشه که گفتن خودشون به اعتراف خودشون بزرگترین مزار در دنیا هست که هیچ نظیری و مثل مانندی نداره. افتخارم میکنند اما در چند صد متری این بارگاه میبینیم که مردم در کارتون خوابی زندگی میکنن، یعنی روی کارتون میخوابن، جا برای خوابیدن ندارن، نان شب ندارند. خب این دوگانگی که وجود داره آیا دین خدا این رو میگه؟ خب طبیعتاً مردم واقعا خود به خود از دین میگریزن، خود به خود به طرف سکولاریسم. یکی دیگر از همین مظاهر نادرست و نمادهای ناصحیح سرودخانی هست. سرودخانی که در کلیسا تا به امروز وجود داره و روزخانی که در همین دین صفویت و رافضیت وجود داره و نظام ولایت فقیه اون روی اصل قرار داده برای تحریک احساسات مردم، برای جذب مردم به حسینیه و اونجا هم به کلیسا. یکی دیگر سند آمرزش هست یا سک غفران که رجال دینی، کشیشها و پاپ در قرون وسطا به مردم میداد که آقا این سک غفران رو، یعنی یک در واقع سندی بود که اونها میخریدن و اعتراف میکردن در نزد پاپ یا در نزد کشیش به گناهانشون و این سند رو بهشون میداد که تمام گناهان شما بخشیده شد و جایی از بهشت برایتان به قول معروف رزرو شد. خب همین قضیه رو ما میبینیم در نظام ولایت فقیه و در دین روافض هست که چی؟ نماز رو با پول میخرن. یا روایت هایی که اسنا کنید، خب این انسان باعث میشه که هر انحرافی رو مرتکب بشه اما بگه خب من میرم نمازم با پول میخرم، به یک ملا یا یک آخوندی میدم به جام نماز میخونه یا به جای برادرم یا به جای بابام نماز میخونه ولو اینکه فوت کرده باشه با یک مبلغ. و در ادامه مثلا بحث روایت های نادرستی هست که برای روایت های دروغونی هست که ما بارها در همین شبکه نشر کردیم این روایت ها. به عنوان مثال روایتی که میگن اگر شخصی صیغه کرد و پس از صیغه غسل کرد و هنگامی که غسل صیغه میکنه و آبهایی که از بدنش میریزه هست، هر قطره این آب 70,000 ملک یعنی 70,000 ملائکه ساخته میشه، 70,000 ملائکه ساخته میشه با هر قطره آبی که در اثر غسل صیغه هست و این ملائکه ها میرن تا روز قیامت براش استغفار میکنن و بر نمیگردن تا روز قیامت. ناگهانید و هر قطره همینطور براش ملائکه ساخته میشه و استغفار میکنه. یا اینکه هنگام روزخوانی برای امام حسین ابی عبدالله اگر شما یک قطره اشک بریزی و این اشک حتی از گونت سرازیر هم نشه، فقط اینجا باشه، خب گناهان شما بخشیده میشه. خب با این نمادهای نادرست و باطل هست که دیگه مردم از دین زده میشن. فقط میان آقا یک روز تو کلیسا یا یک روز تو حسینیه تمام گناهانشون بخشیده میشه، در طول سال میرن گناه و معصیت و ظلم و ستم و چپاول. تشکر جناب استاد عباسی، شما تقریبا به 10 نکته یا 10 علت مشترک یا وجه تشابه میان نظام کلیسایی و نظام ولایت فقیه که در راستای شکل گیری سیکولاریسم سهم فعال داشته اشاره کردین و انشاءالله میریم بیننده های عزیز و گرامی یک میان برنامه کوتاه را میبینیم و بعد از دیدن این میان برنامه انشاءالله تلفن های برنامه زیرنویس میشه و صدای گرم شما را هم در ارتباط به موضوع مطرح انشاءالله خواهیم داشت. خداوند تو پروردگارم،
همه از توست یا رب هرچه دارم، اگر عمری به سجده سر گذارم نگردد شکر یک لطفی برارم. به داد ما ز گمراهی رسیدی و ما را بر هدایت ره نمودی. همه محتاج تو، تو بی نیازی، ندانم از تو دیگر چاره سازی. تو را خوانم که دانم می توانی و نزدیک تر به من از شهرگانی. فقط عالم تویی از علم غیبی، که ذاتی کامل و بی نقص و عیبی. تویی یکتا ترین یکتای پاکم، گواه ذات تو هر ذره خاکم. همه از هر نژاد و رنگ و دینی، تو را دانند که رب العالمینی. ولی دست نیاز بر غیر آرند و نام خود مسلمان هم گذارند. بخوانند بر ندا صدها خدا را، ز جمله انبیا و اولیا را. رسولان خود گدای ذات پاکند، ائمه ناتوان در زیر خاکند. ائمه ناتوان در زیر خاکند. اگر عمری زوی فریاد خانی، ندارد بر جواب تو توانی. ائمه اسوه‌ای از حق پرستند، که جز یکتای پاک حاجت نجستند. خدایی کو همیشه زنده باشد، فراتر از گمان بخشنده باشد. بیا دست طلب سوی خدا کن، چراغ خود حدیث مصطفی کن. اگر حاجت ز کس جز او نجستی، مبارک بر تو باد یکتا پرستی. مبارک بر تو باد یکتا پرستی. خدایی کو همیشه زنده باشد، فراتر از گمان بخشنده باشد. بیا دست طلب سوی خدا کن، چراغ خود حدیث مصطفی کن. خب
خب بینندگان عزیز و گرامی، عرض سلام مجدد و دوباره دارم خدمت یکایک شما عزیزان و از کارگردان عزیز ما احمد جان خواهش میکنم که تلفن های برنامه را زیرنویس کنند تا تماس و صدای گرم بیننده های عزیز و گرامی را نیز در ارتباط با موضوع برنامه داشته باشیم. خب جناب استاد، تا این برقراری تماس های بیننده های عزیز و گرامی، وقت در خدمت شما. شما میتونین به علل مشترک دیگری که بین نظام کلیسایی و نظام ولایت فقیه در راستای شکل گیری سکولاریسم هست بازگو بکنید. خواهش میکنم. یکی از مواردی که اشاره شد یک اصل کلی هست، اهتمام به نمادهایی که به نادرست به دین نسبت داده شده. یک سری نمادهایی که از دین نیست اما به دین نسبت داده شده. مثالهایی زدیم در این زمینه، گفتیم که بارگاه گرایی و کلیسا گرایی، یا گفتیم سرودخانی و روزخانی، گفتیم سند آمرزش و روایتهایی که همچنین در مذهب شیعه هست، که اینها همه در عمل تأثیر خودش رو نشون داد در دین گریزی دو ملت، ملت اروپا در قرون وسطا و ملت ایران در عصر حاضر و به ویژه شیعیان ایران. نگاه کنید، مبحث دیگر سینه زنی هست و قمه زنی که امروزه در نظام ولایت فقیه یک اصل شده، نهادینه شده. در مقابل همین قضیه در قرون وسطا توسط کلیسا اجرا میشد. همین سینه زنی داشتن، زنجیر زنی داشتن و همچنین عبور از آتش، آزار بدن، آزار دادن به بدن، تمامی اینها وجود داشت و تشویق هم میشد توسط کلیسا برای اینکه مردم رو از اصل حقیقت دین به دور بکنند، مردم رو مشغول بکنند به این موارد. خب طبیعتا مردمی که اهل فکر و اهل علم و اهل دانش هستند، هنگامی که میخوان قضیه رو بررسی بکنند که آیا واقعا چون این چیزی با دینی که از جانب الله اومده که خالق انسان است سازگاری داره، آیا واقعا اینا راست میگن؟ خب یقینا نه. پس در ثانی چه میشه؟ از دین زده میشن. بله، از دین و از هر نماد دینی زده میشن و دین گوریزی که عملا حالا نتیجهش در اروپا بعدها شد سکولاریسم و در ایران امروزی متاسفانه پا رو از قضیه دین زدگی و دین گوریزی فراتر نهاده و شده دین ستیزی حتی در بین برخی از جوانهای ایرانی. با همین نقطه اشاره کنم که واقعا از دین زدگی و دین گوریزی و دین امروز به دین ستیزی اینا ارتقا پیدا کردن به تعبیر دیگر. اگر متاسفانه و قضیه دیگر هم یکی از مسائل عقیدتی اصلا کنید، فدا نمودن مسیح علیه السلام خودش رو برای نجات بشریت و کفاره گناهان آدم و تمامی بشر. خب این یک اصلی است که در دین مسیحیت بهش اشاره میشه و میگن این قضیه به قول یکی از اصولی است که در این دین تعریف شده نصرانیت وجود داشت و کلیسا همواره این رو بر مردم تلقین میکرد که این گونه هست و ما هم به خاطر همین هنگامی که گناهان شما رو ما میایید پیش ما اعتراف میکنید، گناهان شما بخشیده میشه، چون اصلا مسیح علیه السلام خودش رو فدا کرد و قربانی کرد و به صلیب کشیده شد، گناهان شما رو در واقع خود متحمل شد خود مسیح علیه السلام. خب همین قضیه به گونه دیگر نظام ولایت فقیه که بر پایه دین و عقیده رافضیت هست اون رو ترویج میده. اهل بیت فدا شدند، اهل بیت به خاطر مصلحت اسلام فدا شدند، فدای شما شدند ای شیعیان. نکنید علی سکوت کرد، صبر کرد، زجر بهش دادند، بهش سالها سکوت کرد، بهش ظلم شد، حقش غصب شد. فاطمه زهرا نعوذ بالله به دروغ که امروز میگن شهید شد، فاطمه زهرا شهید شد، فاطمه زهرا در بر روی او افتاده شد، میخ در روی سینه مبارکش فرو رفت، منزلش به آتش کشیده شد، پهلویش شکسته شد. به خاطر چی سکوت کرد علی؟ به خاطر چی فاطمه؟ به خاطر حفظ دین، به خاطر شما شیعیان، شما پیرو آن مظلومان هستید. نگاه کنید این عقده رو در بین مردم به وجود میارن که این بزرگان به خاطر شما فدا شدن. پس این دین رو بپذیرید. هر خرافاتی که به شما املا میشه، هر خرافاتی که از جانب کلیسا و از جانب ولی فقیه و نظام ولی فقیه میاد، شما بپذیرید ای مردم، زیرا این بزرگان به خاطر شما فدا شدن. این بزرگان جونشون رو دارن به خاطر تو ای شیعه، به خاطر تو ای مسیحی. دقیقا قضیه این بود. اما در پشت پرده چی بود؟ یک دکان باز کردن به اسم دین، یک دکان باز کردن به اسم دین. مصالح و منافع خودشون کاملا تأمین است، اما مردم بیچاره باید هر گونه سختی رو تحمل بکنند به خاطر این که بزرگان فدا شدن برای اونها، که البته این خودش دروغی بیش نیست.
اما اینها مثال‌هایی بود که گفتم نمادهای نادرست و دروغ‌هایی که به دین نسبت داده شده و اصلا از دین نیست و مثال‌هاشو گفتم. اما یکی دیگر از علل دینگوریزی در نظام ولایت فقیه فعلی و در سده‌های میانی و قرون وسطا در غرب این هست که وجود شرکیات و خرافات و خزعبلات در نصوص دینی طرفین، وجود شرکیات، ناگهانیت شرکیات، خرافات و خزعبلات در نصوص دینی طرفین، چه در نصوصی که امروز به اسم اهل بیت در کتاب‌های بهار الانوار مجلسی وجود داره و کافی کلینی، و چه نصوصی که در انجیل به اقسام مختلفش برنابا و متا و یوحنا و غیره و غیره وجود داشت و تا به امروز هم وجود داره، نصوصی که پر از شرکیات هست و پر از خزعبلات هست و پر از مواردی است که اصلا با عقل بشری جور در نمیاد. خب این نصوص طبیعتا مردمی که اهل علم و دانش هستن، مردمی که جوای حق هستن، نگاه میکنن این نصوص رو میخونن و میبینن اینا که همش اراجیفه، اینها که همش دروغه، اینا که همش اصلا معقول نیست این چیز از جانب خالق و پروردگار آفرینش باشه. پس این دین باطله، ولش کنید، بریم سکولار بشیم، بریم اصلا دین رو بذاریم کنار، بریم دنبال علم و دانش. دین داره ما رو به انحراف میکشونه، داره از ما سوء استفاده میکنه. خب دین رو این گونه میبینند، زیرا دین اینها این گونه هست، اما دین حق هرگز این گونه نیست. میبینم که زیاد نگاه میکنید به تلفن، شاید تماس برقرار نشه. جناب استاد بفرمایید. به هر حال مشکلی نیست، بنده اگر تماسی برقرار شد صحبت رو قطع میکنم، هیچ اشکالی نداره. مبحث دیگر که بسیار مهم هست و اساسی، مبارزه به علم و دانش هست در دو عصر. در زمان کلیسای که بسیار واضح و روشن هست که با علم و دانش، با هر گونه اختراع و اکتشاف یا کشف از جانب دانشمندها برخورد میشد و قضیه گالیله بسیار مشهور هست، دانشمند مخترع مکتشف و فیزیکدان ایتالیایی قرن 15 و 16 بود، داشت قرن 16 و 17 میلادی بود، که پس از اینکه کرویت زمین رو یا چرخش زمین رو کشف کرد، از طرف کلیسا و دادگاه تفتیش عقاید کلیسا محاکمه شد و مجبور شد که اون اعلان براءت یا تبرئه خودش رو یا توبه نامه خودش رو بنویسه. خب این یک نمونه بارز است که نمونه‌های زیادی هست. حتی جنبش مارتین لوتر که همون معروف است به جنبش پروتستانت یا اصلاحگری، گفتیم که مسیحیت یا نصرانیت سه مذهب هستند، خب مذهب کاتولیک و ارتودکس و پروتستان، همین مؤسس پروتستان همین آقای مارتین لوتر هست که در قرن 16 اگه اشتباه نکنم زندگی میکرد. ایشون یک کشیش بود، کشیش آلمانی بود که یک مصلح بود، اصلاحگر بود. همین یکی از مواردی که ایشون روش دست گذاشت قضیه سکه غفران بود، قضیه سند آمرزش بود. بله، گفت که اصلا چون چیزی معقول نیست، چون چیزی با عقل جور در نمیاد که ما کشیشا بتونیم مردم رو ببخشیم و گناهان مردم رو ببخشیم، وقتی بیاد پیش ما حالا اعتراف بکنه تمام گناهاش بخشیده شده، هر کاری که میخوادم انجام بده. و موارد دیگری هم اشاره کرد ایشون، اصلاح دیگری هم به وجود آورد. اما با ایشون برخورد شدید شد و با امثال ایشون برخورد شدید شد. اما وجه تشابه همین قضیه مبارزه و علم و دانش رو در نظام ولایت فقیه میبینیم. نکنید ما قبل از این که بخوایم فقط به نظام ولایت فقیه بپردازیم، برمیگردیم به ابتدای شکلگیری مذهب صفوی رافضی در ایران. از ابتدای بوجود آمدن صفوی ها در سال 907 هجری قمری، یعنی چیز حدود 400 اندی سال پیش، اگر اشتباه نکنم 500 اندی سال پیش، هنگامی که شاه اسماعیل صفوی به ایران یا به شهرهای ایران، حالا از تبریز شروع کرد، یورش برد و شهرهای بزرگی که سنی نشین بود همه و همه رو با خاک یکسان کرد، علما رو کشت، بزرگان رو کشت، مکتشفین، مخترعین، دانشمندان، ادبا، اولین کسانی که اسماعیل صفوی اونها رو کشت اینها بودن، زیرا اینها کسانی هستند که مردم رو روشن و آگاه میکنن و جلوی گمراهی مردم و تبعیت از مذهب رافضی و صفوی و ولایت فقیه رو میگیرند.
اولین کسانی که توسط ولی فقیه اسماعیل صفوی کشته شدند چه کسانی بودند؟ علما و دانشمندان و فرهیختگان ایران زمین بودند که همه اهل سنت بودند و حتی از ادیان دیگه هم کشته شدند. در روایت های تاریخی اومده که تقریبا 3 میلیون و در برخی روایت اومده که 1 میلیون زرتشتی در ایران توسط اونها کشته شدند. زرتشتی هایی که زندگی میکردند در زیر سایه نظام های سنی، نظام هایی که امروز بسیار از مردم ایران به اونها بد میگن، میگن نظام های عرب، میگن عرب هایی که ما حمله کردند، حمله اعراب، اشغال اعراب. خب چطوری شماهایی که خیلی از مردم ایران، نمیگم شماها، بالاخره خطاب من به اون افرادی است که این نظریه رو دارن، میلیون ها بلکه صدها هزار از مردم ایران مسیحی بودند، یهودی بودند و زرتشتی بودند، سالها به خوبی و خوشی زندگی میکردن. دین اسلام این حق رو به اونها داده بود، اما هنگامی که اسماعیل صفوی اومد بسیاری از اونها رو از دم تیغ گذراند و نسبت یا درصد اونها رو به کمترین درصد رسوند، از جمله اهل سنت و اونها. البته اکثریت خب اهل سنت مورد هجوم اسماعیل صفوی بودن، اما بقیه ادیان از جمله زرتشتی ها و مسیحی ها و یهودی ها هم بودن. بکنید این روند، روند مبارزه با علم و دانش در نظام هایی که پس از صفویت هم بر ایران حکومت کرد وجود داشت. قاجاری ها همین گونه بودن، حتی زندی ها ولو کمتر، چه بسا بهتر بودن، افشاری بهتر بودن، افشاری و زندی، اما صفویه و قاجاریه بیش از حد و رابطه تنگی داشتن با حوزه. میخوام اینو بگم، درسته که بله، درسته که حکومت دینی نبود در زمان صفویه و حتی در زمان قاجاریه، اما رابطه تنگاتنگی بین شاه و ملا بود. به همین خاطر جنبش هایی که به وجود اومد در این دوران جنبش هایی بود که هم با شاه سر ناسازگاری داشت، هم با ملا، و اون رو جنبش روشنفکری می نامند در ایران. مراحل جنبش روشنفکری در ایران هست. خب چرا؟ زیرا هر ظلم و ستم و هر بی‌ارزگی که و هر وابستگی به بیگانه‌ای که حکومت‌های صفوی و قاجاری داشتند، آقای مرجع و آقای ولی فقیه و آقای آخوند حوزوی تأیید می‌کرد و جای دینی بهش می‌داد، فتواهایی صادر می‌کردند، هر فتوایی که آقای شاه می‌خواست ملا صادر می‌کرد براش. خب مردم به ویژه فرهیختگان، به ویژه اهل علم و دانش، اینگامی که این وضعیت رو میدیدن زده میشدن از دین، دینی که هر ظلم و ستم و تبعیض و خرافات رو داره برای ما تجویز میکنه. این دین، دین باطلیه. جناب استاد اگر اجازه بدین من یکی دو تماس بگیرم. السلام علیکم. و علیکم السلام. سلام خدمت شما و استاد محترم. سلامت باشین. سلامت باشین بیننده گرامی. بفرمایید خود معرفی بکنین. خالد هستم از آلمان. خب برادر خالد، ما چون یک بار دیگر هم اشتباه کردم کسی دیگر خالد گفتم، به او خاطر دائما من احتیاط میکنم. خب برادر گرامی خالد بفرمایید. خواهش میکنم استاد، من خب برنامه تان 4-5 دقیقه پیش نمیشه که میبینم مشاهده میکنم در مورد سیکولاریسم هست، درست است؟ بله در مورد سیکولاریسم است. بله بله برادر گرامی، ما در برنامه گذشته پیامدهای سیکولاریسم در کشورهای اسلامی بهش اشاره کردیم و در این برنامه داشتیم در ارتباط به وجه تشابه یا علل مشترک بین نظام کلیسایی در قرون وسطا و نظام ولایت فقیه در کنونی در راستای شکل گیری سیکولاریسم داشتیم صحبت میکردیم. بفرمایید. بله استاد محترم، والا ما تا جایی که ما فکر میکنم استاد محترم، بین سیکولار و بین سیکولاریسم و بین مسیحیت و بین تشیع صفوی و حکومت ولایت فقیه و مذهب ولایت فقیه هیچ کدام تفاوتی نیست، اما یک کمی به نظر من سیکولاریسم و مسیحی ها موحدتر هستند به نظر من، و این دلیل موحدتر هستند که اونا را اگر پرسان بکنی که شما چرا سی خدا را میپرستید، چرا شما پسر به خداوند سبحانه و تعالی قائل هستید، میگن که ما به خدای بزرگ ایمان داریم، خدا را قبول داریم، اما این را پسرش قبول داره. اما اگر از یک تشیع صفوی و حکومت رافضی از تشیع بپرسی، نمیگن ما تنها به یک خدا عقیده داریم، به 12 خدا عقیده دارن. حالا به دروغ میگن، مثلا اگر جای دیگه کنن تقیه میکنن، میگن
اینا را ما به اندازه خدا قبول نداریم، منتها کمک و مدد اینا میتوانند بکنند، غیب میدانند، میتوانند پسر بتن، دختر بتن، پول بتن، از همه آخرت و دنیا از همه آگاه هستند. ما که میریم سینه میزنیم، به سر کله خود میزنیم، توهین میکنیم و دشمنان اهل بیت گوش میدیم، دشمنانشون اما همسران پیامبر است، مقدسات اهل سنت، دشمنان اهل بیت همون صحابه پیامبر هستند، همونایی که پیامبر صلی الله علیه و سلام رو در زمان نبوتش تا آخرین قطره خون از او دفاع کردند. میگه ما که با اونا پوش میتیم، با زنجیر میزنیم، این کارا میکنیم، امام حسین روز قیامت در خانه قبر، دعمی الان در خانه قبر به دار ما میرسه، روز قیامت حضرت علی میگه دروازه بهشت با کلید داره باز میکنه، حضرت فاطمه باز میکنه، از ما دیگه هیچ سوال نمیشه. هر بدبختی مشکلاتی که هست اهل سنت دارن، به اون دلیل که اهل سنت اهل بیت کشتن، اهل بیت زدن و امام مهدی آخر زمان هم که بگفته اونا در چای سامرا پنهان شده که اهل سنت شکمش پاره نکنن. تشکر. این دلیل میگه ما پوش میدیم. تشکر. و دلیل این که قربانت یک کم دیگه هم گفتن مانده. بفرم. اینا که میگن ما دوازده خدا را قبول داریم، دلیل میارن. میگن در اینا صدای ما را میشنون، حرف ما را میشنون، به کمک ما میرسن، غیب میدانن. حالا چه فرق کرد با مسیحیت؟ چه فرق داره؟ فرقش این است که اینا اونا بیشتر از اینا موحد هستن، خوبتر موحد هستن به نظر بنده. اما دیگه شما بیشتر صحبت بکنه در بارش. تشکر بسیار. تشکر. تشکر برادر گرامی خالد. تشکر. نظرتان شنیدم. تشکر. خب بیننده بعدی. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بیننده گرامی خود معرفی بکنین، از کجا صحبت میکنین؟ مصطفی هستم، از زاهدان تماس میگیرم. آقا مصطفی عزیز بفرمایید، در خدمت شما هستیم در چارچوب موضوع برنامه اگر صحبت داریم. بله، در باره سکولاریسم بنده میخواستم بگویم که سکولاریسم مثلا چیز خوبی نیست. سکولاریسمی که جدا کند دین را از سیاست، یعنی ما چگونه میتوان دین را از سیاستی که سیاست در دین هست جدا کرد؟ پیغمبر خودش سیاست داشت، سیاست میورزید، و اگر دین پیغمبر هر چیه گفت آن چیز دین باشد، دین پس همان سیاست هست. آیا این حرف درست است؟ پیغمبر سیاست داشته نداشته؟ و اگر داشته آیا جز به سیاست بوده و سیاستش در دیانتش دخالت داشته؟ و این جمله‌ای که میگویند سیاست ما دیانت ما است، این درسته؟ یا اینکه سیاست در دیانت ربطی نداره؟ سکولاریست ها معمولا کتاب های زیادی الان در جامعه ما متاسفانه زیاد شده، همه مبتلاشونن به سکولاریست. تشکر آقا مصطفی عزیز، سوالتان گرفتیم، انشالله میشنوین پاسخشه. خب بیننده بعدی، سلام علیکم. بفرمایید بیننده گرامی، خود معرفی بکنین، از کجا صحبت میکنین؟ سلام، خوبی، سلامتی؟ لطف پروردگار. بیننده عزیز بفرمایید. از برنامه شما خیلی خوشحالیم که الو. تشکر. بفرمایید، شما وصل هستین، صدای شما داره پخش میشه به صورت زنده، بفرمایید. شما هستن سیستان تماس میگیرم. بفرمایید بیننده گرامی، صدایتان قطع و وصل میشه، بفرمایید. میخواستم که از برنامه تو تشکر از شما. تشکر از شما گرامی، اگر گفتنی دارین در خدمتتان هستیم، و الا بریم به سراغ بیننده بعدی. دست در نکه کاری چیز. سلامت باشین بیننده گرامی. خب بیننده بعدی، سلام علیکم. سلام علیکم، من حامد هستم از ایران. بفرمایید آقا حامد عزیز از ایران، بفرمایید. اگر در راستای بله سوال داشتم، می‌خواستم از شما بپرسم، دیدم برنامه‌تون موضوعش می‌خوره به این سوال من. یک سوال داشتم، می‌خواستم بدونم که آیا در اسلام ما مسئله به عنوان انتخابات اصلا داریم یا نداریم؟ به اینکه اگر انتخابات وجود داره، آیا این انتخاباتی که تو کشورها انجام میشه همون انتخاب یا انتخاباتی که اسلام به اون اشاره کرده یا نه؟ خودم این اگه جواب بدین من ممنون میشم. درست است، سلامت باشیم. بریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم. الو، سلام، خسته نباشید استاد.
و علیکم السلام و رحمت الله. بینیده گرامی، بفرمایید خود معرفی بکنین. بله، علیزاده هستم، از شیراز تماس میگیرم. آقا علیزاده بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بله، میخواستم یک سوالی بپرسم خدمتتان، این که استاد عباسی تحصیلاتشان در چه زمینه هست که در مورد بحث تخصصی سیاست دارم بحث میکنم؟ آقای علیزاده، من در ابتدای برنامه اشاره کردم که اگر گفتنیه در راستا و در چارچوب موضوع برنامه دارین در خدمت شما هستیم، و الا وقتی بیننده را ضایع نکنین. بیننده بعدی، سلام علیکم. آقای علیزاده وصل هستن؟ خب پس من بیننده های عزیز و گرامی معذرت میخوام، چون آقا تلاش کردن که مسیر برنامه را تغییر بتن. وقت بیشتر هم از برنامه باقی نمانده، تقریبا 5-6 دقیقه بیشتر نمانده، برمیگردیم به استودیو خدمت جناب استاد ماجد عباسی تا در ارتباط و پرسش که یکی از بیننده ها مطرح کردن هم صحبت داشته باشن و در ارتباط به نکات باقی مانده وجه تشابه هم صحبت بکنن. خب جناب استاد ماجد عباسی، تقریبا 5-6 دقیقه بیشتر نداریم، اختیار در دست شماست، هر چی که میخواین. اگر میخواین در ارتباط به سوال بیننده که گفتن که آیا بله بهتره که به سوالهای بیرندگان پاسخ بدیم، بفرمایید. بیننده پرسیدن که آیا سیاست در دیانت اصالت دارد یا خیر؟ پیامبر صلی الله علیه و آله. بله بله، ایشون مثال زدن که رسول الله صلی الله علیه و آله، خب ابتدا خودشون گفتن که رسول الله صلی الله علیه و آله هم در عمل کرده ایشون سیاست بود، و بعد گفتن که آیا سیاست این جمله که میگن سیاست ما عین دیانت ماست درست هست یا خیر. بله، این جمله کاملا درست هست، اما شخصی که این جمله رو گفته شخص راستگویی نبوده و عملا عمل کرده اون کاملا با گفته اون متفاوت بوده، یعنی دیانت خود رو در سیاست کاملا کنار گذاشته و به طور کلی اصلا دیانتی که اون شخص از اون دم میزد یک دیانتی است تحریف شده که ما بهش پرداختیم. به طور کلی دین مبین اسلام دینی است که برای زندگی بشر از جانب الله در تمامی شؤونات و توسط رسول الله صلی الله علیه و آله آمده است، تمامی امور زندگی را در بر میگیرد. دین مبین اسلام و پیاده کردن قوانین دین مبین اسلام در تمامی امور و شؤون زندگی وظیفه ما مسلمان هاست، چه امور اقتصادی، چه امور سیاسی، چه امور تعبدی، چه امور اجتماعی، چه امور معاملات و عبادی و غیره و غیره. الله متعال می فرماید که قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. یا در مبحث سیاست یا در مبحث قانونگذاری الله متعال می فرماید که افحکم الجاهلیت یبغون و من احسن من الله حکما لقوم یوقنون. آیا آنها حکم جاهلیت رو میخوان؟ چه کسی بهتر از الله حکم میکنه برای کسانی که یقین دارن، ایمان دارن، مسلمان هستند؟ اما قضیه‌ای که امروزه ما شاهد اون هستیم در ایران این هست که قانون الله اصلا اجرا نمیشه، قانون قرآن و سنت اجرا نمیشه، قانون صفویت، قانون آخوندها، قانون مجلسی و جزایری و کلینی داره اجرا میشه. پس این قضیه کاملا واضح و روشن است. سوال خب بعدی. استاد، سوال بعدی ربط به برنامه نداشت و من از ابتدای برنامه به خدمت بیننده عرض کردم که هر سوالی اگر دارن در راستای در چارچوب موضوع برنامه باشه. خب برمیگردیم جناب استاد به وجوه تشابه که فکر کنم یکی چند تایش مونده بود، اگر میشه در 5 دقیقه آخر خلاصه کنن که نشه که باز به برنامه دیگر کشیده شد. خواهش میکنم، من فقط شاید بتونم یک مورد دیگر رو در این 2 دقیقه اخیر بگم، و آن هم عقب ماندگی در عرصه علم و صنعت و فناوری است. در سده های میانه یا قرون وسطا که خود غربی ها معترف هستند که صده ها و قرن هایی بسیار تاریک بود، که در این قرن ما از علم و صنعت کاملا دور و بیگانه بودیم، در صورتی که جهان اسلام در اوج پیشرفت و علم و صنعت و فناوری روز خود به سر می برد. بله، شکوفایی علمی بود، دانشگاه های مختلفی در سرتاسر جهان اسلام در شهرهای مختلف، اهم از دمشق و بغداد و هرات و نمیدونم ری و نیشابور و قرطبه و بلخ و غیره و غیره بود، تبریز و اصفهان و خب. پس امروزه الان چیزی که ما در نظام ولایت فقیه می بینیم قضیه کاملا مشابه هست با آن قرون وسطا در
زمان حکم کلیسا نکنید، به بهانه و ادعای خودکفایی، به بهانه و ادعای عدم وابستگی به بیگانه و مبارزه با استکبار جهانی و به بهانه این مسائل مردم را حتی از علم روز دور کردن، اصلا مردم را از دست یافتن به علم روز منع می کنند. ببینید شبکه های ماهواره‌ای در ایران چی میشه؟ شبکه های ممنوع میشه؟ بله، نه تنها ممنوع که تأسیس نمیشه، ما میبینیم که اون پارازیت هایی که همه روزه بر روی شبکه های ماهواره‌ای مخالف یا به قول معروف دگراندیش یا کسانی که حالا به هر حال با اونها موافق نیستن با فکر اندیش اونها، پارازیت هایی که بسیار از شبکه ها رو به قول معروف حتی باعث شده که فرکانس های خودشون رو عوض بکنن، از جمله شبکه ما. چرا؟ چون نمیخوان که حرف حق به مردم برسه. سایت های اینترنتی همه فیلتر شده، دانشگاه همه وابسته به دولت هست، همون وضعیتی که در کلیسا بود. نظام آموزش پرورش رو کلیسا مشخص میکرد، نظام آموزش پرورش رو کلیسا مشخص میکرد، سیاست رو کلیسا تعیین میکرد، اقتصاد رو کلیسا تعیین میکرد، علم و دانش رو فقط کلیسا املا میکرد. بله، همین وضعیت که ما امروزه شاهد اون هستیم در ایران. ظاهرن چیزی به پایان برنامه نمونده و من خب سخن رو کوتاه میکنم. جناب استاد من معذرت میخوام که وقت کافی در اختیار نداریم و الا میخواستیم که به موارد باقی مانده علل مشترک نظام کلیسایی و نظام ولایت فقیه در شکل گیری یا در راستای شکل گیری سیکولاریسم بپردازیم، اما وقت به پایان رسیده. من یک بار دیگر از شما که باز هم در این برنامه از سری برنامه های بازسازی اندیشه در استودیو تشریف آوردید و در ارتباط به یکی از مباحث دیگر سیکولاریسم اشارات مفیدی داشتید تشکر و سپاسگزاری میکنم، و همچنین از بیننده های عزیز و گرامی که دائما به علت زیقی وقت نمیتونیم تماس های بیشتر اونها را دریافت بکنیم و صدای گرم اونها را داشته باشیم، از اونها معذرت میخوام و از اونهایی که تماس گرفتن تشکری میکنم و تا دیدار آینده و برنامه آینده انشاءالله همه شما عزیزان را به پناه یکتای بی همتا میسپارم. خدا یار نگهدارتان و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.